عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش یک غذای اصیل و سنتی از شهر زیبای کرمان رو داریم که بهش بزقرمه کرمانی میگن و بی نهایت خوشمزه است. فقط چند تکنیک ریز داره که بتونی اونو خوشمزه تر درست کنی. پس تا انتهای ویدیو همراه من باش. مواد لازم: گوشت، نخود، پیاز، کشک، دنبه، سیر و ادویه‌ام شامل نمک، فلفل و زردچوبه هستش و من برای تزیینش از پیاز چیپسی، سیر داغ و نعنا داغم استفاده کردم. اندازه دقیقم داخل دیسکریپشن براتون نوشتم و این غذای من برای 5 نفر در نظر گرفته شده. حالا پیازی که داشتم و کاملا ریزش میکنم. ببینید مقدار پیاز تو این غذا هر چی که بیشتر باشه بی نهایت خوشمزه ترش میکنه. حالا من میذارم کنار و سیری که داشتیم و با رنده درشت باید کاملا رندش کنیم و بعد از اینکه رنده کردیم میذاریم کنار. حالا دنبه، ببینید بزقرمه کرمانی به هیچ عنوان از روغن استفاده نمی کنم و برای تفت دادن پیازش هم از دنبه استفاده میشه و میزان دنبه هم دست خودتونه. اگه دوست داشتین میتونین از دنبه بیشتری هم استفاده بکنید. کاملا ریزش میکنیم و میذاریم کنار. و نخودایی که داشتیم 24 ساعت قبل باید خیس بکنید و چندین مرتبه آبش رو عوض کنید و بعد این پوسته رو باید کاملا ازش جدا کنید که من این کار رو انجام میدم و بهتون نشون میدم. حالا دنبه هایی که ریز کرده بودیم و میریزیم داخل قابلمه و میذاریم که دنبه های ما کمی نرم بشن و بعد از اون پیازی که ریز کرده بودیم و باید بهش اضافه بکنیم. فقط پیازی که ریز کردیم و ببینیم مقداریشو توی این مرحله بهش اضافه میکنیم و مقدار دیگه‌ش هم میذاریم برای مرحله بعد که اونجا استفاده میشه. و حالا هم میذارم تا پیاز کاملا با دنبه مخلوط بشه و میذارم کاملا سرخ بشه که تقریبا برای من 10 تا 12 دقیقه زمان برد که پیازهای من کاملا سرخ بشن. دوباره هم میزنم تا پیازها کمی جابجا بشن. اینجا دیگه تقریبا پیازای من سرخ شد و حالا نوبت اضافه کردن سیر هستش. سیر هم مقداری در این مرحله باید استفاده کنیم، مقداری دیگه هم برای مرحله بعد هستش. حالا سیرم هم میزنیم تا کاملا تفت بخوره. همین تکنیک های ریز باعث میشه که شما بتونید یه بزقرمه خیلی خوشمزه رو درست کنید. حالا بعد از این که دیگه میذارم کاملا این تفت بخوره، ببینید اینجا من نخود کاملا پوستش رو جدا کردم. ببینید این پوسته هایی که اصلا نباید توی این غذا باشه، برای همین میگم باید کاملا جداشون بکنید. حالا من دوباره پیازها رو کمی جابجاشون میکنم و بعد از اون میریم برای اضافه کردن ادویه ها. زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم و بعدم فلفل سیاه. فقط ببینید برای نمک مقداری نمک توی این مرحله بهش اضافه بکنید، چون ما از کشک داریم استفاده میکنیم. امکان داره کشک ما یه خورده شور باشه و باعث بشه غذاتون شور بشه. پس از نمک کمتری استفاده بکنید. در مرحله آخر بچشید، اگر نیازی به نمک داشت استفاده بکنید. حالا من میذارم تا ادویه هام یه تفت کوچولو بخورم و بعد بهش گوشت رو اضافه میکنم. ببینید گوشتی که اضافه میکنید، اگر یه تیکه گوشت با استخونم بهش اضافه بکنید که من از گردن یه تیکش رو استفاده کردم، طعمش رو بی نهایت خوشمزه میکنه. حالا گوشت دارم کاملا میذاریم تا رنگ گوشتمون تغییر کنه. نیازی به سرخ کردن زیاد گوشت نیست، همین که کمی تغییر رنگ بده برای ما کافیه. و من دوباره هم میذارم تا گوشتا کاملا جابجا بشن. و حالا مقدار پیازی که گذاشته بودیم و کنار رو توی این مرحله بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم با گوشت کاملا مخلوط بشه و میذاریم که یه تفت کوچولو بخوره. نیازی به سرخ کردن زیاد پیاز هم نیست. همین مرحله ها که
بهش پیازا تیکه تیکه اضافه میشه یا سیر، همینا طعم غذاتون رو اصلا بی نهایت خوشمزه میکنه. و حالا اون مقدار سیری هم که داشتیم و تو این مرحله دوباره اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کاملا با همدیگه یه تفت بخورن. و حالا نخودی که داشتیم و توی این مرحله بهش اضافه میکنیم و باید نخودم کاملا ترکیب کنیم و بذاریم که نخودم یه تفت بخوره و بوی خامیش کاملا گرفته بشه. یعنی من از عطر و طعم این غذا براتون نگم که باید خودتون دست به کار بشین و درست کنین و ببینین چه طعم خوشمزه‌ای داره. حالا بعد از اینکه کاملا تفت خورد من آب داغ بهش اضافه کردم. به هیچ عنوان از آب سرد استفاده نکنید که زمان پخت گوشتتون رو طولانی تر میکنه. من بعد از اینکه گذاشتم گوشتم کاملا پخت، حالا باید اون گوشتی که استخون داره رو بردارم، استخون ازش جدا بکنم و بعد دوباره به قابلمه انتقال بدم. ببینید این مقدار آب هنوز زیاده، باید بذاریم تا یه خورده دیگه از آبش کمتر بشه که من این استخون رو جدا کردم و به قابلمه منتقل کردم و اینجا دیگه آب این غذای من کاملا اندازه است. حالا نوبت اضافه کردن کشک رقیق شده که کرمانی های عزیز از کشکای خونگی استفاده میکنم، ولی خب من از این کشکای بازاری رقیق کردم و بهش اضافه کردم. و بعد از اینکه کشکو اضافه کردی باید به مدت 1 رو با حرارت کم بذارید با گوشت کاملا بپزه و بعد از اون با گوشتکوب دستی باید کاملا لهش کنید. به هیچ عنوان از گوشتکوب برقی استفاده نباید بکنید و باید موادمون حالت کشدار بشه. امیدوارم که از این ویدیو من خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو آماده کنید، در کنار عزیزانتون نوش جان کنید. لطفاً ویدیوی منو بین دوستان آشنایانتون به اشتراک بذارید و کانال منو سابسکرایب کنید. زنگوله رو فشار بدین تا از آموزش‌های بعدی من مطلع بشین. اینجا دیگه کاملا من با گوشتکوب لهش میکنم. ببینید شما اگه بذارید که موادتون کاملا بپزه با گوشتکوب کامل و راحت میتونین لهش کنید که من این کار رو دارم انجام میدم. و بعد ببینید باید اینجوری حالت کشدار و قشنگ بشه که دیگه اینجا من کاملا کوبیدم و غذای خوشمزه منم آماده شد و میرم سروش بکنم. تا یه خوشمزه دیگر، بدرود.